أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مسلمانای محترم، جای بسیار شکر است که باز هم تعداد از مسلمان ها به خاطر استقبال ماه مبارک رمضان در خانه خداوند در مسجد مبارک جمع شدند. اصلا وقت ما و شما در یک مجلس وقت جمع میشیم، هدف از اون مجلس باید بفهمیم و از خود سوال بکنیم که چرا ما در این مجلس آمدیم و وقتی که از مجلس دعا میکنیم میبراییم این مجلس برای ما چی پیام داشت و ما چی آموختیم و چی باید بکنیم. عنوان این مجلس امروزی است که استقبال از ماه مبارک رمضان. خب این همه ما و شما میفهمیم که ماه مبارک رمضان یک کورس عملی است که برای انسان به شکل پرکتیک انسان هم میآموزه و هم برای آینده خود ذخیره میکنه. دوستای عزیز، ما و شما انشاءالله چند روز بعد شاهد مستقیم.com تقدیم میکند آمدن ماه با عظمتی که ماه قرآن است، ماه عبادت است، ماه طاعت است، ماه بسته شدن شیطان هاست، ماه باز شدن دروازه های جنت است، ماه بسته شدن دروازه های دوزخ است، ماه رحمت است، ماه مغفرت است، ماه آزادی است، آتش دوزخ است. تمام این امور در رمضان مبارک است. پیشتر استاد گفتن که وقت ماه مبارک رمضان میبینیم که مسلمان ها در سراسر دنیا، در آسیا، اروپا، امریکا، افریقا، در تمام دنیا مسلمان ها روزه میگیرن. بنابراین ماه مبارک رمضان یک کورس اینترنشنال یا بین المللی هست. پیش از اینکه ما درباره رمضان صحبت بکنیم، بین درباره اشتراک یک انسان در یک کورس جهانی است. شما فکر بکنید کاندید شدین به یک بورس است که در اینجا مسلمان ها از سر تا سر دنیا در کورسی که شما اونجا میرین و بورسی که برین در کورس تمام از اینا اشتراک دارن. حالا بیاین ببینیم، شما تصور کنین در یک بورس شما کاندید شدین و شما را میگن که شما را میبرن به کشور اسلامی. این بورس یک کورس است که در اینجا از تمام دنیا مسلمان ها نماینده‌اش است. وقتی شما اونجا میرین حتما پرسان میکنین که حالا در این بورسی که من میرم چی کارا باید شود، از وقت چه قسم استفاده شد. او وقت میگه وقت ازی بسیار مهم است، وقتش بسیار مهم است، با ارزش است، از این وقت باید استفاده کنی، کارای بیهوده نکنی، دقیقه به دقیقه از او بر تو ارزش داره. امتحانش چطور است؟ میگه امتحانش بسیار سخت است، بسیار سخت است و از پیش امتحان سخت گرفته خواهد شد. درسش چطور است؟ میگه درسهایش هم باید جدی پیریزی بکنیم. از این خاطر اگر خودت نمیفهمی، از یک کس دیگه که میفهمه و معلومات داره تمام این معلومات ها را میگیری و خود خوب آمد کمر تا شخ بسته میکنی که من این کورس باید درست کسایی که مسئول هستن یا چه قسم چی رو خوش دارن. میگه والا گپای بیهوده را خوش نداره، حرکتای بیهوده را خوش نداره، مذاق و خنده و گپا را خوش نداره. همیشه باید داخل اونم تقسیم اوقات منظم برای تقسیم اوقات داده میشه. وقت نان خوردنت معلوم است، حتی نان زیاد باید نخوری، نانت باید معلوم باشه، چایت باید معلوم باشه، کمکت با دیگر. خود تمام برنامه ها را برای تو میگه. بالاخره میگه اوهو من کل زیر آمادگی میگیرم که در این کورس من داخل شوم و کامیاب شوم. آل ماه مبارک رمضان اینم یک کورس است که انسان تربیه میکنه. یک ماه
ماه تربیت از ترینینگ است. عملا سر تو کار میکنه تا 11 ماه دیگه شهادتنامه کامیابی بگیری و 11 ماه دیگه مثل ماه مبارک رمضان رو زندگی بکنی. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، به خاطر که شما تقوا حاصل بکنید. امتهای قبلی هم روزه میگرفتن تا متقی شوند، شما هم روزه بگیرین تا که متقی شوین. اگر یک نفر روزه بگیره و خب ما باید چی بکنم؟ حالا ما استقبال میکنیم با این مبارک رمضان، ما باید چی بکنم تا که در این کورس کامیاب شوم؟ چی آمادگی ها داشته باشم؟ وقت ما چه قسم تنظیم بکنم؟ از این خاطر برادرای عزیز، سر از امروز قلم و کاغذتان وردارین، برای ماه مبارک رمضان تقسیم اوقاتتان جور بکنین. و این تقسیم اوقات از دل خود جور نکنین. اگر یک محصل در هر فاکولته میره، اونجا میره در تدریسی از او تقسیم اوقات میگیره. اگر در یک مدرسه میره، اونجا پیش ناظم و ناظر مدرسه میره و برش میگه چی تقسیم اوقات است. پس امروز شما تقسیم اوقاتتان بسازین، لکن ناظم این مدرسه و این مکتب و این پوهنتون رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بناهن به احادیث رسول گرامی اسلام گوش بدین که پیغمبر خدا برای ما چی میگه، قرآن چی پیام داره، ماه مبارک رمضان از ما چی میگه، تقسیم اوقات چی است، تا ما این تقسیم اوقات داشته باشیم در این کورس عملا و به شکل درست کار بکنیم مطابق امی تقسیم اوقات، تا ای که ما بتونیم در آخر شهادتنامه کامیابی بگیریم. در غیر از او اگر به تقسیم اوقات روزه بگیری، رمضان میایه، رمضان پس میره و باز در آخرش فقط خواهد خواندی که الوداع روزه‌داران، الوداع روزه‌خوران، الوداع رمضان 30 روز میمان مایه و قوت. فقط در تعبیرات کلتوری و فرهنگی و شکل کلاسیک خواهد آمد خواهد رفت، از او هیچ استفاده نخواهد کرد. بسیاری کسا تو فکر میکنه که والا رمضان که است اتم الصیام الی اللیل، روز صبح وقتی که چیز آمد بگی تا شام. اما این خود روزه گرفتن است که در اونجا واسه تو خوراک نمیکنی. اما رمضان که است اینه شهر رمضان، گفته شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. بناهن تو در ماه مبارک رمضان در عبادت های خداوند از چه وقت باید رمضان شروع میشه؟ رمضان از اینکه روزی که اول رمضان روزه آغاز میشه تا شب عید که آذان داده میشه، کل ازی در ماه مبارک رمضان است. از این خاطر کسانی که وقت در نظر نمیگیرن، روزه میگیره، شو در معصیت خدای عزوجل میباشه، شو فیلم سال میکنه، شو قطعه‌بازی میکنه، شو مثلا خنده های بیجای میکنه. صحابه پیغمبر همین قسم میکنن؟ نه خیر، اونا روزشان صیام بود و شبشان قیام. روزه میگرفتن و شب در عبادت خداوند استاد میشدن، قرآن تلاوت میکردن، درس میخواندن، شبها را تا و صبح میشیشتن، عبادت میکردن، تعلیم علم میکردن. از این خاطر باید در هر مسجد از آبسر ما تقاضا میکنم که تقسیم اوقات 30 شبه در اینجا باید ما داشته باشیم که حداقل چند شب بعد یک نشستی باید باشه که در این مسجد باشه، در دیگه مسجدها باشه، در دیگه مسجدها باشه، تا ما سنت پیغمبر و سنت خلفای راشدین که روزه داشتن، شب در عبادت خداوند بودن. این قسم که در افغانستان رواج است که روزه بگی و شو هر چیزی که دلت شد بکو، شو برقص، شو سریال سایکو، شو خواندنا را سایکو، شو فیلم را سایکو، شو قطعه بازی بکو. این روزی از خداوند قبول میکنه از تو روزه‌دار را که این روزه در دانش است، روزه میگیره و شو ملائکه های خداوند این مراقبت میکنن، شو در معصیت خدای عزوجل است. پس از نگاه وقت ماه مبارک رمضان مکمل ماه است که باید یک انسان مسلمان شب و روز 24 ساعت در عبادت خدای عزوجل باشه. او مسلمانی که در ماه مبارک رمضان سریال های ایندی را ترک نکنن، روزه بر از او هیچ تاثیری نمیکنه. شما اگر در یک کورس به یک جای برین، میگی والا مثلا در کورس رفتم، در بورس رفتم، تمام سریال ها و خواندن ها و فیلم ها کلش از دستم رفت، وارد ترک کردم. برادر اگر من سریال سل میکردم، باز کورس درس خواندن
نمیتونستم. این حال وقتی که تو در کورس ماه مبارک رمضان امتحان میدی، اولین امتحان این است که از سر امیال تصمیم بگیری که من در ماه مبارک رمضان دشمنای خدا را، مشرکین که اون دوهای بچه ها و دخترای فیلمای ایندی هستن، مشرکین هستن، گفته شما با امرای کافرها و مشرکین دوستی و محبت نکنین. مردم افغانستان 90%ش علاقمند اون دوها شدن. چرا؟ به خاطر از اینکه محبتشان از طریق فیلم ها و سریال ها پیدا شدن. دشمنیت از اول اعلان بگو خدایا من به خاطر ماه مبارک رمضان از دیدن سریال ها و فیلم ها دوری میکنم، به خاطر از اینکه ما در ماه مبارک رمضان و ماه قرآن داخل شدیم. روزش صیام و شبش قیام است. از نگاه وقت، از نگاه فکر، انسانی که وقتی در این کورس داخل میشن تمام هوش و فکرش باید به طرف قرآن باشن، باید به طرف احکام قرآن باشن، باید پرسان بکنه که قرآن سر ما چی حق داره. ما تا حالا حقوق قرآن نمیفهمیم که قرآن سر ما چی حقوق داره. وقتی که خدای عزوجل این قرآن نازل کرد، ما باید در ماه مبارک رمضان آیا ختمای یک شبه و دو شبه امی کفایت میکنه و یا نه ما اشتباه کردیم. ما قرآن بسیاری کسا هستن که در ماه مبارک رمضان 5-6 ختم میکنه، هم از روی میخونه و هم از یاد میخونه، هم در تراویح میخونه و هم ختمای یک شبه و دو شبه و سه شبه داره. لکن قرآن در شخصیت از هیچ تاثیر نکرده. ما باید بفهمیم که قرآن پیامش چی هست. وقتی ما قرآن میخونیم باید معنای قرآن بفهمیم. از این خاطر اگر امکانش باشه در ماه مبارک رمضان باید ما درس های قرآن شناسی داشته باشیم. و این پیشنهاد دیگه ما برای حافظ صاحب اگرچه اون روز گفتن که تفسیر موضوعی قرآن گفت انشاءالله ما در این مسجد آغاز میکنیم و از استادات تقاضا خواد کردیم که تفسیر موضوعی باشه. درس در رمضان باید برای قرآن شناسی باشه. وقتی مسلمان ها شکست خوردن که معنای قرآن ترک کردن، در لفظ قرآن گرفتن. خارجی ها هم خوش دارن، میگه ما براتون پیسه میتیم مسابقه بگیرید. حتی تلویزیون های مفسد و فاسدی که تمام روز به ضد قرآن کار میکنن اونا هم خوش هستن مسابقات قرآن نشر بکنن. چرا مسلمان ها در علی مسابقه گرفتن؟ این فلانی ایقه جایزه گرفت، فلانی ایقه پیسه گرفت. قاری صاحب میای بر ما قرائت میکنه مویایش تایتانیک. امروز از قاری صاحب ترینام خواهش میکنیم که در مسابقه اشتراک کنن. از قاری صاحب تایتانیک تقاضا میکنیم که بیا در مسابقه اشتراک کنن. قاری صاحب تایتانیک بر زبانش حمد گویا بر دلت پیدا سنم ای به باطن کافر و ظاهر مسلمانی چیزو. از قرآن این چیز در شخصیت از دیده نمیشه. از قرآن در شخصیتش دیده نمیشه. حتی ما یک وقت یک قاری صاحب دیدم وقتی که برای ما تراویح میداد لنگیش در بین یک خلطگک بود. من بسیار صدایش خوش میامد، تلاوتش خوش میامد. دیگه هم ختمش بی‌مزه شد. لنگیش در بین خلطه فقط در تراویح لنگی رو در سر میکنه. کمی خلاص شد قلب در بین خلطه لنگی نمیپرده. چرا؟ به خاطر از اینکه از سنت پیغمبر میشرمه، از ریش پیغمبر میشرمه، از لنگی پیغمبر میشرمه، از لباسی که پیغمبر لباس پیغمبری است میشرمه. از این خاطر فقط تظاهر است. نه بیاین برادر عزیز در ماه مبارک رمضان وقتی که رخصت شدین وقت داشتین وقتتان برای تفسیر و ترجمه قرآن بدین تا که قرآن بشناسی و قرآن در شخصیت تو تاثیر کنه. در غیر از اون اگر به این سیستمی که ما میکنیم که شب روز مسابقه بین حافظای قرآن است و شب در تراویح صاحب موتردوانی است. از این خاطر یک کس میگه صاحب در منطقه ما روز ما یک جای رفته بودیم، گفت مولوی صاحبای ما رو نامش یکش فلانکوچ ماندن، دیگهش تیز رفتار ماندن، دیگهش از اون موترهای دبه که در پاکستان است از اون ماندن. چرا او رو نامش دبه مانده و تیز رفتار ماندن؟ به خاطر اوج 15 دقیقه تراویح خلاص میکنه و او دیگهش در نیم ساعت خلاص میکنه، اینیش که در 45 دقیقه خلاص کرد باز دبه شد. اما نماز که ما میخونیم این تراویح نیست. این تراویح نیست. میگه اون دو استرای خدای ناراست مانده و زله خدا پرت و بخیز و خلاصیست پرت. وقتی که مولوی صاحب یک رکوع و سجدهش درست کرد مولوی صاحب تیسیز بخون که ما برم که ریش سفید است. نبیا که ریش سفید است خدا خرقت کنه.
برو قرار در بین خانه‌ات باش که خواندن نمیتونی. با حداقل کسایی که برای عبادت آمدن مانع عبادت مردم دیگر آخر نشد که مثلا ریشتفید هستم حتما باید در صف اول باشم و دیگر نمانم که عبادت خدا را صحیح بکنن. اینجا یصدون عن سبیل الله میشن کسانی که در ماه مبارک رمضان مولوی ها را نمیمانن. سیدی ما خبر کلگی میره و کلگی میشنوه. شما ریشتفیدا، شما کسایی که خدا آجی میگیرین، اگر مانع میشن از خواندن تلاوت رکوع و سجده درست علما به خاطر که اشتراک نمیکنی، خوب است که در خانه نماز بخوان، در 10 دقیقه تراویح را بخوان، اما ولیاز خدا از خدا بتر. مانع از این نشو که جوانای ما که میخوان که در 50 دقیقه و 60 دقیقه تراویح خدا بخوانن واره هم مانع عبادتش نشو. عبادت خود این قسم نیست برادر عزیز. شما حداقل نماز پیغمبر صلی الله علیه و سلم بخواین. پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی که نماز میخوان بین رکوع و سجده و قیام و قومیش، بین قومه و بین رکوع و بین سجده و جلسه، مثلا وقتی که رکوع میکرد سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم 9 مرتبه سبحان ربی العظیم پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگفت. این 3 مرتبه خب برای یک کف و کپ مریض است، نه برای یک جوان قوی. یک جوان قوی باید در رکوع خود 9 مرتبه سبحان ربی العظیم بگه، حداقل 7 مرتبه باید سبحان ربی العظیم باید بگه، 5 مرتبه باید بگه. 3 دفعه رو چرا ما سر خود بخی فرض کردیم که سبحان ربی العظیم باید 3 دفعه فقط گفته شود؟ وقتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه به اندازه رکوع میکرد که ما میگفتیم البته شاید پیغمبر سم اشتباه کرده. وقتی که سمی الله لمن حمیده میگفت در اینجا میگه اینقدر اصلاح میشد که با رکوعش فرق نمیشد. اگر 1 دقیقه رکوع میکرد در سمی الله لمن حمیده 1 دقیقه دیگه اصلاح میشد. اگر 3 دقیقه سجده میکرد 3 دقیقه دیگه در بین 2 سجده مینشست. اینی هست نماز پیغمبر صلی الله علیه و سلم. او مردم افغانستان وقتی که در ماه مبارک رمضان که شیطان ها بسته هست، دروازه های جنت باز است و خود به خاطر عبادت خداوند تخصیص دادی، دائما مطابق سنت پیغمبر نماز نخوانی، چی وقت میخوانی؟ چی وقت مطابق سنت پیغمبر نماز خواندی؟ بفرمایید اینجا علما بسیار تشریف دارن. آیا تراویح که در افغانستان خوانده میشه این قسم تراویح محمد رسول الله خوانده، ابوبکر صدیق خوانده، حضرت عمر خوانده، حضرت عثمان خوانده، صحابه کرام خواندن؟ کی خوانده؟ بفرمایید به این طریقه که آمده. یک بدعت غلط نادرستی هست که سر دین تجارت است که باید تراویح را در 20 دقیقه و 25 و نیم ساعت خلاص بکنی. کی خوانده؟ هیچ صحابی نخوانده. به خدا نجات ما در چه وقت است؟ قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی. خداوند متعال میگه که ای محمد صلی الله علیه و سلم برای مردم بگو که اگر شما حقیقتا الله را دوست دارین، دروغ نمیگین، دروغ نمیگین. ان کنتم تحبون الله، اگر الله را حقیقتا دوست دارین، فاتبعونی، پس متابعت از ما بکنین. در چی متابعت بکنیم؟ در ماه مبارک رمضان در تراویح به این متابعت پیغمبر خدا را بکنیم. به این پرسان کنیم از علما، بگو او مولوی صاحب بخیزن امیل بعد از ما عابد صاحب میخیزه، از بیش سوال کنیم بگو ای مولوی صاحب پیغمبر خدا چه قسم نماز میخوان؟ حداقل بر ما 5 دقیقه درباره نماز پیغمبر خدا گپ بزن که دیگه وقتا شیطان ها ما را نمیمانه. حداقل در ماه رمضان که شیطان ها بسته است ما مثل پیغمبر خدا نماز بخوانیم. خود برات گفت که پیغمبر خدا بین رکوع و بین قومش ایستاد شدن از رکوع و بین سجده و بین شیشتن در بین دو سجده فرق نبود. پیغمبر خدا حضرت انس رضی الله تعالی عنه میگه، یک صحابی مبارک میگه ما حضرت انس گفتیم که یا انس تو خود 10 سال خدمتگار رسول خدا بودی، تو بگو پیغمبر خدا چه قسم نماز میخوان؟ گفت پرسان نکنین که باز برات گفت که بگو ای انس. گفت که پیغمبر خدا خیز نماز شروع کرد. میگه وقتی که حضرت انس رضی الله تعالی عنه میگه برو کو رفت، میگه ما بود که سمی الله لمن حمید استاد خوش بود از چرا قتال داد چه گفت؟ ولی حضرت انس فرمود اینمی نماز پیغمبر خدا بود. یک صحابی دیگه میگه که ما به وضو بودم، در مسجد قامت گفته شد، رسول خدا صلی الله علیه و سلم به نماز پیش شد. میگه من رفتم در خانه خود وضو کردم، حتی غسل کردم، پس آمدم از خانه خود. هنوز پیغمبر خدا از رکعت اول خلاص نشد. بر من ضرورت پیدا شد، خانه خود رفتم وضو کردم، غسل کردم، پس آمدم رکعت اول هنوز از نماز پیشین خلاص نشد. دیگه وقت خواندن نمیتونیم. حداقل ما این مبارک رمضان فرصت هست.
نمازهای خود جور کنیم کم کم. مردم سون از گپای مولای تجارتی نرین که مگه چیزی بخوان که در غم جیب خود است. اگر میخواین اسوهتان اسوه رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. اگر میخوای که نجات پیدا کنی از رسول گرامی اسلام در نمازهای پیروی بکن. حداقل بگو مولوی صاحب بلیاز خدا یک 2 رکعت نماز بیا آب صاحب امشب ما میشینیم 2 رکعت نماز برای ما تراویح بده مطابق طریقه پیغمبر صلی الله علیه و سلم. حداقل در روز آخرت بخیزیم بگیم که رسول خدا در کل عمر خود 2 رکعت نماز مطابق طریقه تو خوانده. تو نشه که پیغمبر خدا بر ما بگه که 4 رکعت نماز خواندی اونجا که سر کنی 2.5 میلیون رکعت نماز خواندیم برش بگه که 1 رکعت تا مثل ما ورنی چی نماز خواندی بدل خود خواندی. بنابراین وقتی که روزه میگیریم ماه مبارک رمضان ماه اصلاحات است. به این نمازهای خود جور بکنیم. امروز تصمیم بگیریم که من نمازها مثل پیغمبر صلی الله علیه و سلم میخوانم. میگیرین یا نه؟ تعهد میکنین ان شاء الله که نمازها رو چی میکنیم؟ مطابق طریقه کی میخوانیم؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم. این است که نماز ما مؤثر میباشه. خب میخوایم روزه بگیریم. روزه بگیریم که رضایت خدا را جلب بکنه. چه قسم روزه هست؟ من صاحب دریور هستم، روزه دادانم است. امیال پیشتر آمدیم در یک تاکسی، من نفهمیدم که دریور بود یا دلال کدام امی رقاصه خانه. در بین موترش تصاویر بود که به خدا من که هر مرتبه سائل میکردم میگفتم امی کلیه دریور آدم بگیردم دیوال بزنم که خدا ترا بشرمانه، خدا ترا هدایت کنه. این خود دیاست است که تو یک زن عکسش هم میاری و یخنایش باز است که کل مراجعین تو سائل بکنه. تا شام هر قدر کسی که در تاکسی تو بالا میشه به مو اندازه غضب خدا سر تو نازل میشه. چرا این کارا میکنی؟ تو دریور مسلمان هستی. عمل دستی که ما آمدیم باور که این منظره رو میدیدم. یک نفر است آسر من روزه دارم لکن خواندنایش چالان است. من روزه دارم آسر یک فیلم قبل پیش از توب دیدم، یک فیلم بعد از توب دیدم، این است روزه خلاص شد. من روزه دار هستم به سینما میرم. من روزه دار هستم گوشکی موسیقی در گوشم است. من روزه دار هستم غیبت قطع نکردیم. من روزه دار هستم پاهایم به غلط استعمال میشه. برادر عزیز، اگر میخوای روزه دار حقیقی باشی باید کاملا روزه دار باشی. گوشت باید روزه دار باشه. در حدیث شریف است اگر کسی به یک زن رقاصه به صدای گوش میده در گوشای از دو در روز قیامت سرب او میشه که تو خواندنهای این زن رقاصه را گوش میکردی. در حالات عادی و در ماه مبارک رمضان که ملائکه های خداوند اینجا میاین و میبینن که تو روزدار هستی و میگه برات نیستی روزدار. روزدار نیست. دان یک حیوان هم یک چیز را پرت در دانش نه آب خورده میتونه و نه غذا خورده میتونه. این خود روزی حیوانی میشه که انسان فقط پیغمبر صلی الله علیه و میگه که کسی که سخنهای زشت و اعمال زشت را ترک نکنه خداوند هیچ ضرورت نداره که این نفر خوردنی و نوشیدنی خود ترک بکنه. روزه کامل کدام روز است؟ روزی است که گوش ما روزه دار باشه. بنابراین هر گپی که در اون غضب خدا هست، هر موسیقی مبتذلی که در اونجا غضب خدا نازل میشه. و امروز در افغانستان ما یک خواندنی نداریم. کدام خواندن است که حداقل تو رو بیاری که او مطابق قرآن و سنت باشه؟ در مجموع از الفش گرفته تا بهش کلش ناروا هست، کلش وصف زنای رقاص است، کلش اونمو معازف و اونمو آلات لهو است که پیغمبر خدا حتی تیر میشه طوله یک کس میزد گلای خود در گوشای خودمان که صدایش نشنوه. و امروز ما تو میخیزیم و یگان تا ملا و داملا پیدا میشن که نه ولا فلانی موسیقی جایز است و فلان است و فلان. اگر این به قرآن و سنت رجوع کنه باز نمیفهمه که گپ در کجا هست. بنابراین برادر عزیز در ماه مبارک رمضان گوش خود باید روزدار داشته باشیم. و گوش چه وقت روزدار میشه که انسان از این موسیقی های مبتذل و غلط گوش خود حفظ بکنه. زبان چه وقت روزدار میشه؟ زبان باید روزدار باشه که زبان انسان باید به چیزی که خداوند از او خفه میشه باز نشه. بسیاری کساست غیبت میکنه و روزدار است. غیبت میکنه.
برادر پیش از آمدن رمضان ایره در تقسیم اوقاتت نشته کده لستت که خدایا من در ماه مبارک رمضان غیبت ترک میکنم، خدایا من این خواندنا را شنیدنش ترک میکنم. بسیاری کسا روزه داره لکن چشمایش روزه دار نیست، چشمش به دیدن نامحرم. در این سریال ها و فیلم ها چقدر زنای نامحرم است که اینو میبینین. آیا این اجازه هست از دیدگاه دین مقدس اسلام؟ آیا این اجازه هست؟ ناروا هست، حرام است. ولی بسیاری کسان اگر یک زن اوجا دید که در چادری یک کنک روش معلوم میشه خدا خوب پد میگیره که نه والا من چشمای من پد گرفتید، اما وقتی در پیش فیلم مزرکم میرقصن این قرار سرش دانشوان ما رو سایل میکنن، هوای دانش هم سر کرده در ماه مبارک رمضان. این خب باز روزه نشد، این روزی حقیقی نشد. پس در روزه باید چشمای تو از دیدن چیزی که غضب خداوند بر تو کسب میکنه جلب میکنه از او باید چشمای داشت کنی. قلب انسان باید روزه دار باشه، قلب انسان باید روزه دار باشه. او کسی که در وادی افطاریش 10 قسم غذا 5 قسم غذا ماندگی است، کارتنکی رفته ملایی خریده، سعی مده ماه مبارک رمضان 2-3 کارتن ملایی آوردیم در یخچال قرار جای به جای کردیم، خب والا صاحب 1-2 کارتن هم مربای بسیار خوبش گرفتیم. آیا این قلبا روزه دار است؟ آیا بطن ازی روزه دار است؟ بسیاری کساس میگن نه صاحب من خدا رمضان لاغر خود نشدم هنوز 1-3 کیلو وزنم زیاد شده. به خاطر ازی که تو شکم تو روزدار نیست، قلب تو روزدار نیست. او قلبی که روزدار باشه پرسان میکنه که در سر دسترخوان ما غذا هست، آیا در همسایه های ما و در اقارب ما و در همشهریان ما کسایی هست که روزه داشته باشه و شام روزه افطار نداشته باشه؟ روزی تا خدا قبول نمیکنه که تو خودت در سر دسترخوانت 5-6 قسم غذاست و در اقارب و همسایه ها و همشهریای کسایی باشن که یک قسم غذا نداشته باشن، از بی غذایی شام هم روزدار هستن تا خفتن قرار بی روزه با روزش تو که از مهنت دیگران بیغمی نشاید که نامد نهند آدمی. سعدی میگه که تا نام از این آدمی نیست پس اون مسلمان چطور شده میتونه؟ از این خاطر کسی که قلبش به حالت از حالت دیگران بیخبر باشه، از گرسنه ها و فقرا و یتیما و بیچاره ها خبر باشه، از این خاطر در تقسیم اوقات خود انسان مسلمان میگیره که فلانی از خودگی غریب است باید 5 کیلویی روغن برش ببرم، فلانی بیوه هست برای از بیوه 3 کیلو برنج ببرم، برای اولاد خود 2 کیلو گوشت گرفتم ولی این 1.5 کیلو را برای فلانی خانه فقیر بگیرم. آیا نیست؟ نمیشناسیم، اما چون قلب ما روزدار نیست از این خاطر بی تفاوت هستیم. بین در تقسیم اوقات خود در برای فقرا هم سهم بدیم. و فی اموالهم حق للسائل والمحروم. در تحت این آیت قرآن داخل شویم که مسلمان حقیقی کسی است که در مال از او حق است برای مسکین ها، برای سوال کننده ها، برای مساکین، برای فقرا حق باشه. باید در تقسیم اوقات خود از امروز این جداول است، این برنامه‌هایی است که ما باید یکی از اینا در ماه مبارک رمضان سر خود تطبیق بکنید. معده خود باید روزدار داشته باشید. معده روزدار چی معنی که حداقل اگر کسی معده‌اش روزدار باشه نانش خداوند گفته 2 وقت بخورید. 2 وقت بخورید، نگفته 6 وقت بخورید. حالا ما شما مثلا صبح میخوریم، چاش میخوریم و شب میخوریم. در ماه مبارک رمضان باید استحقاق شب خدا کاملا چاشت کاملا حذف کنیم و اینمی چیزایی که در چاشت میخوریم اینا بر فقرا و مسکینا بدیم. اما این که تو میگی نه حق صبح ما و حق چاشت ما، حق صبح و چاشت پس شوی میخورم 2 وقت، باز حق چاشت شب باز چاشت باز داخل کرد، باز اینا در شام در وقت افطاری میخورم. دیگه وقت 3 وقت میخواد، حالا چند وقت ساخته شد؟ 4 وقت ساخته شد. این کی روزه داره؟ روزه سر از کی تاثیر میکنه؟ حداقل باید تقسیم اوقات خدا جور بکنیم. برادرای مسلمان جور بکنید تقسیم اوقاتانه که نان چاشت خدا ما برای کی تخصیص بدیم؟ برای فقرا و مسکینات تخصیص بدیم. اون وقت است که ما میدیم ما روزه دار است. روزه سر ما تاثیر میکنه، رنگ ما را کم تغییر میده، کمک سستی احساس سستی میکنیم، کمک احساس گشنگی میکنیم، از درد دل دیگران میکنیم. اما یک نفری که در ماه مبارک رمضان در سحر دو قطی ملایی میخوره و شب هم صاحب مرباها رو با سر از اون مربا رو خورده میره شکمش از صبحکی. برادر کسی که صبحکی از برنامه صبح از خواب خیز آرقش توش بود و روزدار نیست. بسیاری کسایی که میگه صبحکی میخواد آرقش گنده بوی میده به خاطر که زیاد پر خورده و خفتن وقتی که به تراویح میایید آمدن نمیتونه والا صاحب شکم بیخی چیز کشت. از این خاطر بدن انسان شکم انسان باید روزدار باشه و وقت روزدار میشه که سهمیه برای فقرا از مال خود بده. بنابراین خلاصی کل عزیز برادرای عزیز ما باید روزه را در وقتش 24 ساعت روزدار باشیم، روزه بگیریم و شب عبادت
بکنیم؟ یکی. دوم است که تمام اعضای بدن ما، دست ما باید روزه‌دار باشه. دست چه قسم روزه‌دار میتونه شدن که هر جایی که دیدی یک ریش سفید، یک کسی به کمک ضرورت داره، فوراً با دست چیز کنی. آخری که پایت باید روزه‌دار باشه که قدمات بیکار که ماندی طرف مسجد بدو، بیکار که ماندی بیا مسجد نماز بخوان. میفهمی که حتی نفل وقتی که میخوانی در مسجد، وقتی که تو در ماه مبارک رمضان نفل میخوانی، نفلت به اندازه فرض ثواب داره. از این خاطر که بیکار ماندی فوراً دوید طرف مسجد بیا، طرف کمک برو، کارهای نیک انجام بده، پایت به طرف خانه خداوند در حرکت بیا. 24 ساعت حداقل باید قرآن با معنای قرآن درباره قرآن تفکر و تدبر بکنی. هستن. آخرین نکته که من میخوایم خدمتتان عرض بکنم برادرای رشوتخور است. خطاب ما بر رشوتخورای عزیز گرامی است که شما رشوتخورا، لعنت خدا سر شما نازل شده. هر کسی که بر شما میگه که رشوت والا پیدا و پناه هست، اگر به نام پیدا و پناه بگیری هم لعنت خدا سرت است. به نام پیدا کنه. اگر به نام شیرینی بگیری هم لعنت خدا سرت نازل است، ملعون هستی. رسول خدا صلی الله علیه و سلم رشوتخور گیرنده و رشوت دهنده را لعنت کرده. از این خاطر تو برادر عزیز رشوتخور لعنت شده، اگر از پیسه رشوت روزه میگیری و روزه افطار میکنی و خرما میخری و افطار میکنی، روزه تو را خداوند قبول نمیکنه. ان الله طیب لا یقبل الا طیبا. خداوند ذات پاک است، چیزای مردار را قبول نمیکنه. برادرای اختطافچی که شما اختطاف میکنین، از پیسه اختطاف روزه میگیرین، روزه که تان قبول نیست، توبه کنین. توبه کنین سر زمین از پیسه حرام. نه خرما زارت چه و خرمای حرام، خرمای حلال باید باشه. تو کوشش بکن که برادر این انسان‌هایی که دزدی میکنن، سرقت میکنن، کیسه‌بوری میکنن، از پیسه حرام، از پول حرام با انواع مختلف چال جور میکنن، پیسه حرام است. کسایی که از فایده کابل بانک و عزیزی بانک از اون صاحب خرما میخرن، روزه از خدا قبول نمیکنه. انسان که سود میگیره دشمنی خدا با خدای عزوجل اعلان کرده. بنان برادرای عزیز، بین که در ماه مبارک رمضان از لباس حرام، از جای حرام، از زمین حرام، از خانه حرام، از خوراک حرام خود دور بسازیم و سر از امروز بگویم که خدای من که توبه میکنم. ماه مبارک رمضان برادرای عزیز برای کلگی فرصت است. اگر رشوت خوردی برای فرصت است توبه کو، اگر دزدی کردی رشوت است برای توبه بکو، اگر گناهکار هستی توبه بکو و اگر بی‌نماز هستی توبه بکو و دوباره ماه مبارک رمضان ماه آشتی با خدای عزوجل است. به این کسایی که برادرای عزیزی که شما نماز نمیخوانید، به این با خداوند آشتی بکنید. بی‌نمازی که انسان بی‌نماز که خدا جنگی هست، که خدا گپ نمیزنه و خدای عزوجل سر از او غضب خدا نازل میکنه. لکن فرصت است در ماه مبارک رمضان. بیایید یا باغی الشر، ای کسانی که به شر مبتلا هستید، پس بگردید. ماه مبارک رمضان ماه آشتی است، آشتی با خدای عزوجل، ماه توبه هست، رجوع به خدای عزوجل. پس بیاین که توبه بکنیم و کسایی که نماز نمیخوانند به خداوند رجوع بکنن، به نماز خود بیاین و اتو نگوین که مثلا در رمضان نماز میخوانم، بلکه نماز خدا بعد از رمضان همیشه دوام میتونه. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین.